تیتر اول امشب: سخنگوی دولت ایران میگوید ایران و آمریکا در حال مذاکره برای تبادل زندانیانند. آیا شهروندان دو تابعیتی آزاد خواهند شد؟ برای دومین بار در 3 ماه گذشته یک آتش سوزی دیگر در بیمارستانی در عراق، دست کم 64 نفر جانشان را از دست دادند. انتقاد شدید نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل از بنیامین نتانیاهو برای رویکردش در مقابل ایران. بنت میگوید در تاریخ اسرائیل هیچ کس نبوده که به اندازه نتانیاهو از ایران بگوید ولی عملکردش ناچیز باشد. و ادامه تظاهرات سراسری در کوبا: بیشتر از 100 روزنامه‌نگار و فعال مدنی دستگیر شدند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. علی ربیعی سخنگوی دولت گفته ایران و آمریکا دارن درباره تبادل زندانیان مذاکره میکنن. آقای ربیعی گفته شمار ایرانی هایی که در ارتباط با تحریم ها در آمریکا زندانیان بیشتر از شهروندان آمریکایی زندانی در ایرانه. جمهوری اسلامی ایران به خاطر نیات انسان دوستانه آماده تبادل همه زندانیان سیاسی در ازای آزاد کردن همه زندانیان، به هر حال منظور من از همه زندانیان ایرانی در سراسر جهان هست که با دستور و یا خواست آمریکا محبوس شدند. ما همه این ایرانی‌های زندانی رو جزء زندانیان آمریکا محسوب می‌کنیم. آقای دکتر ظریف هم از مدت‌ها پیش طرح مبادله همه زندانیان ایرانی و آمریکایی با یکدیگر رو مطرح کردند و دولت آقای بایدن نیز از روزهای ابتدایی روی کار اومدن این موضوع رو مورد توجه قرار دادن. همونجور که عرض کردم این مذاکرات در جریان هست. همین چند روز پیش هم رابرت مالی نماینده ویژه دولت بایدن در امور ایران گفته بود که جمهوری اسلامی باید همه زندانیان آمریکایی رو آزاد کنه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا به ما پیوسته. خانم پزشک، اول آیا اطلاعات دقیقی وجود داره که دقیقاً چند شهروند آمریکایی در ایران زندانیان و برعکس شهروندان ایرانی در آمریکا؟ و فکر می‌کنید چقدر حرفای سخنگوی دولت میتونه این امید رو به خانواده‌های نگران این زندانیان بده که بالاخره این تبادل صورت بگیره؟ در مورد سوال اولتون، بخش اولش امریکایی هایی که در دو تابعیت هایی که در ایران زندانی هستن، حداقل 4 اسم هست که سال هاست در مطبوعات نامشون شنیده میشه و خانواده هاشون و افراد در دولت ایالات متحده تلاش کردن که آزادشون بکنن. آقایان نمازی، باقر نمازی، سیامک نمازی، آقای مراد طاهباز و همینطور عماد شرقی که اخیرتر از بقیه دستگیر شده بودن. مسئله اینجاست که اون همونطوری که در صحبت‌های آقای ربیعی هم شنیدیم، به نظر میاد ایران میخواد در قبال این 4 تا گروگانی که در واقع در ایران گرفته، تمام زندانیان ایرانی که در اقصا نقاط دنیا به هر حال در زندان هستن رو آزاد بکنه. خیلی از اینها به خاطر دور زدن تحریم ها در زندان هستن. اقصا نقاط دنیا یا ایالات متحده؟ حرفی که آقای ربیعی زد، اگر دقت کرده باشین، گفت همه جای دنیا. ما اینها رو شامل زندانیان آمریکایی میدونیم چون درخواست آمریکا هستن که دستگیر شدن و این به نظر میاد که اگر که قرار باشه همچین خواسته واقعا در عمل از آمریکا داشته باشن، سخت ممکنه بتونن به نتیجه برسن و آقای مالی هم دیروز گفته بودن که حاضر نیستن که کسی جا بمونه از این دو تابعیت‌های آمریکایی در ایران و بنابراین بعیده که اگر که قرار باشه کسی از این 4 نفر، حداقل این 4 نفر که در مطبوعات اسمشون اومده، اگر زندانی دیگه ای نباشه که ما در جریان نباشیم، آزاد بشن، حاضر باشن که حتی زندانیان ایرانی که در ایالات متحده فکر کنم هولوش 15 نفر هستن که به جرم بیشتر دور زدن تحریم ها در این سالها دستگیر شدن، آزاد بکنن. ولی صحبتی که آقای ربیعی کرد جالب بود از این جهت که بقیه زندانیان که در اروپا ممکنه باشن هم مد نظر ایران باشن. ولی اشاره کرد به زندانیانی که در ارتباط با تحریم در آمریکا زندانی هستن، چون میدونیم کسان دیگری هستن که مثلا مثل آقای ارباب سیار که به اتهام دیگری در آمریکا دستگیر هست. به نظر میاد که ایران به دنبال آزادی اونا شاید نباشه. اینطور نیست؟
کاملا موافقم باهاتون. یعنی زندانیایی که به خاطر دور زدن تحریم ها دچار مشکل شدن، به همین دلیل اشاره کرد که در کشورهای دیگه هم وقتی که هستن به خاطر فشار ایالات متحده و خواست ایالات متحده بوده، به همین دلیل بخوان اونها رو آزاد بکنن. ولی در نهایت همین 15 نفری هم که به خاطر دور زدن تحریم ها در امریکا زندانی هستن، باز هم اگر اون 4 نفر همشون آزاد نشن، بعیده که ایالات متحده حاضر باشه بپذیره. و فکر می‌کنم در راستای برجام هم هست. یعنی فکر می‌کنم دولت آقای بایدن علیرغم اون تصور اولیه‌ای که در تهران وجود داشت و برخی از ناظران هم داشتن، اگر که به یک توافق جامعی نرسن و مشکلات عمده رو نتونن با هم دیگه حل بکنن، حاضر به این باشه که زندانیان رو تبادل بکنن، ولی بخش دیگه‌ای از مشکلات باقی بمونه. به نظر میاد به دنبال یک توافق عمده هستن که بتونن هم در ایالات متحده در مقابل جمهوری خواها و هم به عنوان یک دستاوردی که بشه شاید پایدار نگهش داشت، به توافق جامع‌تر فکر میکنن تا اینکه فقط یک موضوع مقطعی باشه. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. امروز محمد مصدق کهنبویی معاون قوه قضاییه ایران شد. او جایگزین محسنی اژه‌ای میشه که حالا رئیس قوه قضاییه شده. محمد مصدق کهنبویی معاون جدید قوه قضاییه از فروردین رئیس دیوان عدالت اداری بود و در سالهای 98 و 99 هم معاون حقوقی قوه قضاییه. در حوزه‌های علمیه تبریز و قم درس خونده و گفته شده در رشته معارف اسلامی هم تحصیل کرده. قبلا معاون دادستانی ویژه روحانیت بود و معاون دادستان کل کشور. معاونت حقوقی قوه قضاییه هم که مهمترین معاونت اونه و کسانی مثل علی رازینی که از چهره‌های اصلی قوه قضاییه در دهه 60 بوده عهدهدار اون بودن، بعد از اینکه قرار شد رئیسی از دفترش در قوه قضاییه به دفتر ریاست جمهوری در همون خیابان پاستور بره، معاونش اژه‌ای شد و رئیس قوه قضاییه و اون هم مصدق کهنمایی رو معاون خودش کرد. اژه‌ای اسم این دوره رو تحول و تعالی گذاشته و یک سری دستورالعمل هم در این باره صادر کرده که قوه قضاییه اسمش رو گذاشته 10 فرمان. از جمله 10 فرمان اژه‌ای این هاست: راهکارهایی برای حل مشکل مراجعان به مراجع قضایی، بازداشت‌ها و اطلاع رسانی به خانواده متهم، بررسی مصوبات اجرا نشده در سفرهای استانی رؤسای قبلی و موضوع باندهای تبهکار و جرایم سازماندهی شده و حمایت از امر به معروف و نهی از منکر. بابک پاکنیا وکیل دادگستری از تهران با ماست. آقای پاکنیا، به نظر میاد که یک تحولی کلا در ساختار قوه قضاییه با این تغییر پست‌ها داره پیش میاد. چطور می‌بینید قوه قضاییه که از اینجا به بعد خواهیم دید؟ در فضای مجازی اصولاً اون صحبتی که از جانب وکلا و همکاران ما مطرح بود خیلی مثبت نبوده، ولی من میخوام توضیحاتی بدم و تصور میکنم که شاید بشه موضوع از نگاه دیگری هم نگریست. چند تا فکت ما داریم، چند تا حقیقت داریم. اولا سمت معاونت اولی در قوه قضاییه مهمترین معاونت در قوه است. عملا ما معتقدیم که معاون اول قوه قضاییه رسما همه کاره قوه قضاییه است و این یک واقعیت. موضوع دوم، عملکرد آقای دکتر مصدق در دورانی که معاون حقوقی بودن در قوه قضاییه نسبت به کانونهای وکلا عملکرد مناسبی نبود، یعنی مورد انتقاد وکلا بود و این آیین‌نامه‌ای هم که مورد بحث ماست و استقلال نهاد وکالت رو واقعا مضمحل کرده. خیلی ها میگن دستپخت نهاد معاونت حقوقی قوه است، یعنی نهادی که تحت مدیریت آقای دکتر مصدق بوده. اما اگر شخصیت دکتر مصدق رو قبل از اینکه عهدهدار این سمت بشن بررسی کنیم، ایشون شخصیت دانشگاهی بودن. من خیلی موقع با دانشجویان ایشون و حتی همکارانشون صحبت می‌کردم، میگفتن خب ایشون خیلی انسان روشنفکری هستن و دیدشون بسیار بازه و اصلا شخصیت ضد وکیل ندارن. حتی ایشون دارای تألیف هستن در رشته حقوق، کتاب دارن، تألیفات دارن. یعنی من میتونم بگم بین معاون اولهایی که تاکنون انتخاب شدن ایشون دانشگاهی ترین و باسوادترین معاون اولی است که تا به امروز جمهوری اسلامی در قوه قضاییه خودش دیده است. حال باید دید ایشان که الان میشوند عهدهدار معاونت اولی، آن شخصیت قبل از انتخاب به عنوان معاونت حقوقی را با خود خواهند برد یا آن شخصیتی که در زمان عهدهدار بودن در سمت معاونت حقوقی را خواهند برد، یعنی اون شخصیت دانشگاهی رو به همراه خودشون میبرن در سمت معاون اولی یا نه. من اعتقاد دارم هر کس دیگری، هر شخص دیگری در سمت معاونت حقوقی قوه قضاییه بود، آن تصمیمات رو علیه کانون وکلا و
در واقع نهاد وکالت میگرفت، چون اعتقاد دارم که تصمیمات در حد کلان گرفته شده بود و ایشان مجری این تصمیمات بود. اما امیدوارم با توجه به سوابق ایشان در دانشگاه، شخصیت علمی ایشون، آثار علمی که ایشون از خودش به جا گذاشته، اون شخصیت دانشگاهی که ما از ایشون در دانشگاه سراغ داشتیم با آن شخصیت وارد معاونت اولی بشن. در حال حاضر اتفاقات خوب داره در قوه قضاییه میفته. حداقل در بیان اعلام می شود که قرار است نسبت به خیلی مسائل گشایش ایجاد بشه. حال باید دید آیا دکتر مصدق با چه دیدگاهی، با چه عملکردی و با چه رویکردی میخواهند وارد این سیستم بشن و معاونت اولی رو عهدهدار بشن. ببینید ما اعتقاد داریم که آزموده را آزمودن خطاست. قوه قضاییه هر وقت که در نهاد وکالت ورود کرده است و در امور وکالت دخالت کرده آثار مثبتی به جایی نذاشته. همونطور که قوه قضاییه باید یک نهاد مستقل از سایر قوای حکومتی باشد، نهاد وکالت هم باید مستقل از قوه قضاییه باشد و من امیدوارم در سمت معاونت اولی ایشان بتوانند با این رویکرد پیش بروند. سپاسگزارم. بابک پاکنیا، وکیل دادگستری از تهران با ما. شمار قربانیان آتش‌سوزی در بیمارستان آموزشی امام حسین در مرکز ناصریه در عراق به دست کم 92 نفر رسیده. مقامات رسمی میگن علت حادثه انفجار سیستم گاز مرکز قرنطینه بیماران مبتلا به کرونا در این بیمارستان بوده. بعضی تصاویر مربوط به این حادثه بسیار دلخراشن، از جمله این کلیپ از پسری که متوجه میشه مادرش هم در بین جانباختگانه. هشدار بدم دوباره که این تصاویر ممکنه براتون ناراحت کننده باشه. همکارم تروسک صادقی از اربیل عراق به ما پیوسته. تروسک، اتفاقا همین تصویر رو در توییتر تو دیدم، بسیار تکان دهنده است و این اولین بار هم نیست، الان دومین بار در 3 ماه گذشته که همچین حوادثی در عراق داره رخ میده. خب همونطور که شما هم اشاره کردید تا کنون 92 نفر قربانی شدن، ولی مسئولان وزارت بهداشت عراق رسما اعلام کردند که احتمال داره تعداد قربانیان به 120 نفر هم افزایش پیدا بکنه. هنوز بسیاری از خانواده ها در مقابل اداره پزشکی قانونی ناصریه تجمع کردند که بتونن اجساد عزیزانشون رو شناسایی بکنن. جدا از این تصویری که حالا شما منتشر کردید، 6 نفر عضو یک خانواده کشته شدن. این تصاویر رو اینجا داریم می‌بینیم، یا کسانی که در بین اجسادی که به شدت سوختن و قابل شناسایی نیستند، مثل این جوانی که شما بهش اشاره کردید، دارن تلاش می‌کنند که اجساد عزیزانشون رو شناسایی بکنن و اونا رو به خاک بسپارن. نخست وزیر کاظمی دستور تشکیل یک تیم تحقیقاتی ویژه رو صادر کرده، یک سری افراد رو در این رابطه برکنار کرده. یک منبع مطلع هم به شبکه الفرات گفته که وزیر پیشنهادی به پارلمان، دولت به پارلمان داده برای وزارت بهداشت که اسمش صفا کاظم الحسینی هست، هرچند این هنوز تایید نشده. ولی خب تکرار این حادثه مردم رو بسیار خشمگین کرده، چون 3 ماه قبل همونطور که شما هم اشاره کردید در بیمارستان امیرالخطیب بغداد همین اتفاق افتاد، 10 نفر قربانی شدن. اعتراضاتی رو امروز در ناصریه شاهدش بودیم و همچنان این اعتراضات ادامه داره و حالا همه دولت رو مقصر میدونن که میتونه برنامه‌ای داشته باشه که جلوگیری بکنه از تکرار این حوادث. جدا از اینها یک مسئله دیگه اینجا داره به وجود میاد و شکل میگیره. در آستانه انتخابات دارن همه بر ضد دولت از این مسائل استفاده میکنن. گروه‌های مثل اصایب اهل الحق که پرونده ها و امضا در مجلس نمایندگان بر ضد نخست وزیر کاظمی و دولتش جمع‌آوری میکنن و دارن تلاش میکنن که دولت کاظمی رو استیضاح بکنن. اما در چیزی که اینجا هست خشم مردم هست و اتفاقاتی که یکی پس از دیگری داره صورت میگیره و مردم قربانی میشن و دولت هم هیچ کاری برای جلوگیری از این حوادث انجام نمیده. در مورد خود دلیلش هم گزارش متفاوتی بوده. اول گفتن اکسیژن منفجر شده و بعد مسئولان بیمارستانی گفتن که ظاهراً به خاطر گاز بوده.
هنوز دلیل رسمیش منتشر نشده، چون خود نخست وزیر کاظمی یک تیم تحقیقاتی رو در این باره تشکیل داده، ولی خب چیزی که در خود بیمارستان گفته استفاده نادرست از کپسول اکسیژن یا اختلالی که در سیلندر کپسول اکسیژن بوده، این فعلا در رسانه ها منتشر شده به عنوان عامل این حادثه‌ای که به وجود اومده. ممنونم از شما همکارم تروسک صادقی از اربیل عراق با ما. ناآرامی‌ها در آفریقای جنوبی به خشونت و هرج و مرج کشیده شده و ارتش آفریقای جنوبی برای مقابله با این شورش‌ها به شهرها اعزام شده. تا الان دست کم 6 نفر کشته شدند و 500 نفر هم بازداشت. این شورش‌ها به دلیل زندانی شدن جیکوب زوما، رئیس جمهوری سابق آفریقای جنوبی شروع شده و بعد از اون شدت گرفته. تصاویری که می‌بینید مربوط به کمی پیشتر هست از آفریقای جنوبی. همچنان هم در شهرهای مختلف آفریقای جنوبی گزارش شده که این درگیری‌ها و شورش‌ها ادامه داره. هم پلیس و هم ارتش برای مقابله با شورش‌ها وارد شهرها شدند. مرکز ارتباطات ریاست جمهوری ترکیه اعلام کرده که رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری این کشور طی تماس تلفنی با اسحاق هرتزواک رئیس جمهوری اسرائیل گفتگو کرده. گفته شده اردوغان بر اهمیت روابط دو کشور برای امنیت و ثبات خاورمیانه تاکید کرده و خواستار تداوم گفتگوها و مذاکرات با اسرائیل شده. همکارم لیلی نیکفر از استانبول با ماست. لیلی، روابط ترکیه و اسرائیل در این سالهای گذشته خیلی بالا و پایینی داشته. چطور هست الان این تماس تلفنی و چقدر دو طرف امیدوارن که یک بهبودی در روابط دو طرف ایجاد بشه؟ خب دقیقاً همونطور که خودت هم اشاره کردی، از سال 2010 شروع شد این تنش‌های میان دولت‌های ترکیه و اسرائیل. از اینجا آغاز شد که در واقع اسرائیل، وزیر خارجه اسرائیل، یک سفیر ترکیه رو در یک صندلی که کوتاه‌تر بود ارتفاعش در کنار خودش نشون و این رو ترکیه به معنای توهین تلقی کرد و سفیرش رو بازخواند به آنکارا. بعدها در سال 2016 یک سفیر دیگری ارسال شد. این وسط بحران کشتی ماوی مرمره پیش اومد که در اون 9 ملوان ترکیه کشته شدند به خاطر اینکه قصد داشتن که حصر نوار غزه رو بشکنن. اون کشتی در واقع ترکیه می‌خواسته وارد بشه، اما حالا علیرغم این 11 سال بحرانی که وجود داره، ترکیه امیدوار این دولت جدیدی که تشکیل شده در واقع بتونه روابط بهتری داشته باشه. از طرفی می‌دونیم که ترکیه مدام انتقاد داره به اسرائیل به خاطر سیاست‌هایش که در قبال مردم فلسطین هست، در قبال حماس هست. ترکیه مدام حمایتش رو از حماس و دولت فلسطین اعلام میکنه. در همین حملات اخیر، در همین درگیری‌های اخیر بین فلسطین و اسرائیل، ترکیه یک وزیر اسرائیل رو که دعوت کرده بود به فروم آنتالیا، فروم دیپلماسی آنتالیا، دعوتش رو پس گرفت. اما خب با این حال انتقادهایی هم به آقای اردوغان وارده به خاطر اینکه منتقدان ایشون معتقدن که آقای اردوغان استاندارد دوگانه داره در سیاستش با اسرائیل. از طرفی سعی میکنه که روابط تجاری و گردشگریش رو حفظ کنه، از طرفی میخواد مدام انتقاد کنه از اسرائیل و به نوعی این رو دورویی و دوگانگی میدونن. ممنونم از تو لیلی نیکفر، خبرنگار ما در استانبول. در خبری دیگر باز هم مرتبط با اسرائیل، نفتالی بنت نخست وزیر این کشور در جلسه کنست دیروز به شدت از بنیامین نتانیاهو انتقاد کرده و گفته تاریخ اسرائیل هیچ کس نبوده که به اندازه نتانیاهو درباره ایران حرف بزنه و عملکردش درباره ایران به اندازه نتانیاهو کم بوده باشه. پیشتر نتانیاهو در کنست گفته بود در حالی که بنت به اردن آب میده، ملک عبدالله پادشاه اردن به ایران نفت میده و با این کار به اقتصاد ایران و در نتیجه برنامه اتمی و فعالیت‌های به گفته او تروریستی رژیم ایران کمک میکنه. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، چه هست در واقع اعتراض آقای بنت به آقای نتانیاهو؟ چه کاری به نظر او باید آقای نتانیاهو میکرده که نکرده؟ خب بله، به نظر میاد این درگیری که الان در بین بنیامین نتانیاهو و نفتالی بنت هست بیشتر مصرف داخلی داره تا اینکه یک نگرانی واقعی رو شامل بشه. البته باید گفت که بنیامین نتانیاهو در کل دوران نخست وزیریش اون چیزی که نگرانی که در مورد جمهوری اسلامی بیان می‌کرد یک نگرانی واقعی بود و این نگرانی در بین همه احزاب اسرائیلی هم بود. اما روش کار دولت جدید با دولت نتانیاهو در
در مورد ایران به نظر میاد فرق میکنه. در واقع نفتالی بنت و دولت جدید اسرائیل روشی که در پیش گرفتن این هست که به صورت آشکارا با در واقع تصمیم‌های دولت آمریکا درباره ایران مخالفتی ابراز نمی‌کنند. مسائل دیگه‌ای هم هست. مثلا همین ساعتی پیش روزنامه وبسایت تایمز اسرائیل گزارشی منتشر کرد در مورد ایال خلوتا، کسی که به تازگی همین در واقع پیروز به عنوان رئیس جدید شورای امنیت ملی اسرائیل در واقع منصوب شد از سوی نفتالی بنت. نوشته این گزارش خلوتا یکی از کسانی هست که برخلاف دولت پیشین علیرغم اینکه برجام رو در واقع یک قرارداد کامل و بی‌نقص نمیدونه، اما هوادار اون بوده و در اون زمانی که برجام امضا می شده در واقع یکی از حرفایی که زده این بوده که این قرارداد بین در واقع انتخاب بین بد و بدتر هست. بدتر این هست که هیچ قراردادی نباشه و بد این هست که این قرارداد باشه و در نتیجه از قرارداد حمایت می‌کرده و از رفتار دولت منتقد رفتار دولت نتانیاهو در برابر برجام بوده. اما نکته جالبی که در مورد صحبت‌های دیروز نتانیاهو که در فراکسیون لیکود بیان کرد وجود داره، همون بخشی هست که در واقع میگه اردن به ایران نفت میفروشه. این موضوع مورد توجه رسانه‌ها و تحلیلگران اسرائیل هم قرار گرفت و حتی با نتانیاهو شوخی کردند که در واقع اردن نفتی برای صادرات نداره و ایران هم نفت کم نداره. اشاره نتانیاهو باید گفت که در واقع به اون خط لوله‌ای بود که از عراق به اردن کشیده میشه، خط لوله‌ای که اتفاقا به گفته بسیاری از تحلیلگران در واقع با ابتکار مصر داره ساخته میشه و هدف اون هم این نیست که به ایران کمک کنه، بلکه برعکس اون هدف اون این هست که به دولت عراق کمک بکنه که مستقل‌تر باشه و در واقع خودش رو از زیر بار در واقع جمهوری اسلامی خارج بکنه. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم. نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم. علی ربیعی سخنگوی دولت اعلام کرده که مذاکراتی با آمریکا برای تبادل زندانیان در جریانه. آتش‌سوزی در بیمارستانی در عراق جان دست کم 92 نفر رو گرفته. این دومین بار در 3 ماه اخیره که حادثه این چنین رخ میده. همطور که شنیدید نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل در جلسه کنست دیروز به شدت از بنیامین نتانیاهو انتقاد کرده و گفته در تاریخ اسرائیل هیچ کس نبوده که به اندازه نتانیاهو درباره ایران حرف بزنه ولی عملکردش درباره ایران به اندازه نتانیاهو کم بوده باشه. کوبا بیشتر از 100 روزنامه‌نگار و فعال مدنی رو در ارتباط با اعتراضهای اخیر در این کشور دستگیر کرده. رئیس جمهوری آمریکا از اعتراضات کوبا حمایت کرده و گفته آمریکا در کنار مردم کوبا ایستاده. کوبا بیشتر از 100 روزنامه‌نگار و فعال مدنی رو در ارتباط با اعتراضات اخیر در این کشور دستگیر کرده. همزمان جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا از اعتراضات در این کشور حمایت کرده و گفته آمریکا در کنار مردم کوبا ایستاده. تظاهر کننده ها به شرایط بد اقتصادی، کمبود غذا و دارو و مدیریت بحران کرونا معترضند و حتی بعضی خواستار پایان حکومت کمونیستی و استعفای رئیس جمهوری کوبا هستند. همکارم مریم رحمتی از واشنگتن دی سی با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو در مورد واکنش رئیس جمهوری آمریکا. میدونم که فشارهای زیادی از سمت کنگره هم روی او هست که در واقع حمایت بیشتری بکنه از این تظاهرات در کوبا. بله فرداد، دموکرات‌های مجلس نمایندگان آمریکا از جو بایدن خواستند که تحریم‌های زمان ریاست جمهوری ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا علیه کوبا رو لغو بکنه. رئیس کمیته روابط خارجه مجلس نمایندگان خواسته که تمام تحریم‌ها علیه کوبا لغو بشن. او گفته مهمترین تحریمی که علیه کوبا در زمان ترامپ صورت گرفته برگرداندن کوبا در لیست کشورهای حامی تروریسم بوده که این $10 میلیارد به کوبا ضربه زده. در همین حال اعتراضات در کوبا داره بیشتر و بیشتر میشه. در آمریکا دموکرات ها میخوان که جو بایدن تمام تحریم ها رو لغو بکنه، اما جمهوری خواه میگن که لغو کردن این تحریم ها فقط میتونه دولت کوبا رو بیشتر قوی بکنه و به دولت کمک بکنه، نه به مردم کوبا که الان مشکل
مشکل اقتصادی دارن و مشکل آزادی دارن. در همین حال دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین آمریکا که از جو بایدن به شدت هم انتقاد کرده، از او خواسته که فشار رو بر روی دولت کوبا بیشتر بکنه و تحریم ها رو بر نداره و جلوی این دولت کمونیستی رو بگیره. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از واشنگتن پایتخت آمریکا با ما. خب آرش آرامش کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو به ما پیوسته و همینطور آرش عزیزی پژوهشگر تاریخ هم از شهر کن فرانسه با ماست، جای آفتابی. کاش ما اونجا بودیم آقای عزیزی. با خود شما میخوام شروع بکنم. این بهشت پرولتاریا که قرار بود بسازن این بود؟ آقای فرهاد عزیز، عرضم خدمت شما که شکی نیستش که الگویی که در الگوی سوسیالیستی که در کوبا پیاده شده در سالهای زیادی است که به بنبست رسیده به چندین دلیل مختلف. من خیلی سریع دلایلش رو بگم. یک، عدم وجود دموکراسی و ساختارهای دموکراتیک که وجود نداشت و دو که مهمتر، تحریم شدید آمریکا بر این جزیره و سه، تنها موندن کوبا. یعنی شما نمیتونید هیچ وقت سوسیالیست رو، سیستم سوسیالیستی رو در یک جزیره تنها در اون منطقه پیاده بکنید. بنابراین اینکه این مدل به این الگو در واقع به بنبست رسیده نکته است که من با اون مخالفت ندارم و همین اول هم بگم که سرکوب و دستگیری معترضین رو در کوبا، از جمله معترضین چپگرای مثل هرناندز، تاریخدان همرشته خود من که مارکسیست هم هست که جزء دستگیر شدگان هست، رو 100% محکوم کنیم. من جمله و در ضمن تمامی بقیه مستقل از اینکه چه مواضعی داشته باشن دستگیریشون و سرکوب اعتراضات محکوم هست. آقای آرامش، ایالات متحده نزدیک نیم قرن هست که فشارهای سنگینی روی کوبا گذاشته. رؤسای جمهور به خصوص جمهوری‌خواه فشارها رو بیشتر هم کردند. بعضی‌ها دارن در کنگره انتقاد میکنن از آقای بایدن که از این فرصتی که به گفته اونها پیش آمده داره استفاده نمیکنه و حمایت کافی داره نمیکنه از مردم کوبا. ببینید، از سال 53 که انقلاب علیه باتیستا شروع شد تا سال 1959 که حکومت مارکسیستیس لنینیستوی آقای کاسترو و رفقا سر کار آمد، تا امروز این آش بوده و این کاسه. کلاً انقلاب‌هایی که در اون آزادی‌های فردی مهم نیستند. یه دلیلی هست که انقلاب آمریکا با انقلاب‌های دیگر فرق می‌کنه. انقلابی که در اون آزادی‌های فردی مهم نیستند. انقلاب طبقاتی، انقلابی که در اون نمیگن استقلال آزادی، میگویند استقلال عدالت اجتماعی، یا حتی اصلا قبل از استقلال آزادی باید مهمتر از همه باشه، به این نتیجه میرسه. شما انقلاب‌های اسلامیتون رو داشتین، انقلاب‌های مارکسیستی کمونیستی هم داشتین. خب همین قضیه، یعنی از این بهتر نخواهد شد. نکته اول. نکته دوم، برگردیم سر مسئله دولت آقای بایدن. زمان آقای ترامپ حدوداً 200 اندی تحریم مضاعف بر کوبا اضافه شد. در نظر داشته باشید 1962 دفعه اولی بود که ایالات متحده تحت ریاست جمهوری آقای کندی تحریم‌های رو علیه کوبا وضع کرد. آقای بایدن هنوز یکی از اون تحریم‌های آقای ترامپ رو ملغا نکرده. دیروز دیدیم که اتفاقا امروز دیدیم که آقای بایدن صحبت‌های نسبتاً تندی رو داشت علیه حکومت کوبا. ولی از اون طرف هم بیایم واقع‌گرا باشیم. آیا ایالات متحده غیر از اینکه بخواد حرف خاصی بزنه و رفع تحریم نکنه، کار دیگه میتونه در مورد کوبا بکنه؟ حمله نظامی که روی میز نیست. از اون طرف کمک کردن نظامی به معارضین کوبا هم که اصلا در اون مرحله نیستیم. فعلا باید نگاه کرد ببینید چه شد. اما در مجموع این به قول معروف این کاملا واضح است. حکومت‌های کمونیستی، حالا میخواد کره شمالی باشد یا میخواد کوبا باشد یا میخواد اتحاد فروپاشیده جماهیر شوروی باشد، اینها همیشه در قسمت و در سمت مخالف و غلط تاریخ بشریت بودن. همینطوره آقای عزیزی، میدونم بحث ما حالا خبری است ولی بالاخره ریشه خیلی از این مسائل ایدئولوژیک هست دیگه. بارها در برنامه‌های دیگه هم از شما پرسیدم آیا نمونه موفقی وجود داشته از یک نظام کمونیستی که بگیم بسیار خوب کوبا و کره شمالی و ونزوئلا مثال‌های خوبی نیستن یا اتحاد جماهیر شوروی مثال خوبی نبود؟ نگاه بکنید به این کشور چهارمی و پنجمی که نتیجه گرفته. من بعد اول آقای آرامش عزیز رو اصلاح کنم. نظام مارکسیستی در کوبا از اول انقلاب 1959 نیامد. انقلاب کوبا اصلا نه هدف کمونیستی داشت نه هدف سوسیالیستی داشت در اولش. منتها چون شروع کرد دست به در واقع ملی سازی منابع مختلف زد، سرمایه‌ها فرار کردن و کوبا به اون سمت رفت. یک انقلاب ملی بود. من دو تا نکته خیلی سریع رو میگم. یک، وقتی آقای فیدل کاسترو فوت کرد، عفو بین‌الملل که دیگه فکر نمی‌کنم کسی فکر کنه سازمان عفو بین‌الملل پروپاگاندای کمونیستی یا چنین چیزی، عفو بین‌الملل ضمن
ضمن محکوم کردن نقض حقوق بشر در زمان آقای کاسترو به دستاوردهایی که اون حکومت سوسیالیستی در کوبا داشت هم اشاره کرد، در زمینه خدمات درمانی، در زمینه‌های مختلف دیگه که الان به بنبست رسیده. در مورد الگوی سوسیالیستی، تجربه سوسیالیسم قرن 20 یک تجربه شکست خورده بود در نهایت و مارکسیست‌ها و سوسیالیست‌های مثل بنده دنبال یافتن راهکارهای سوسیالیسم دموکراتیک برای قرن جدید هستیم. من این رو فقط یادآوری کنم که اگر شما در اول قرن 19 هم سوال می‌کردید که آیا دموکراسی در جایی از دنیا موفق شده یا نه، حتما برخی به شما میگفتند که نه تنها نمونهش انقلاب فرانسه بوده و انقلاب آمریکا که حالا تازه در حال پایگیری بود و در اون بهره‌داری وسیع وجود داشت، انقلاب فرانسه هم که به شکست خورده بود و ناپلئون و اینها سر کار آمده بود. اما ایده دموکراسی مجددا پا گرفت و امروز به یک ایده هنجارآمیز در سراسر دنیا بدل شده. سوسیالیست و ایده‌های سوسیالیستی نقش مهمی در ساختن دنیا امروز داشتن، از داشتن حقوق مختلف، از داشتن آخر هفته، از تعطیلات مختلف. اینها دستاوردهای جنبش سوسیالیستی و جنبش مارکسیستی بوده و قطعاً برای آینده هم در واقع آرمان سوسیالیست و کسانی که برای برابری و سوسیالیسم زندگی می‌کنن همچنان ادامه خواهند داشت و در تاریخ این جنبش به نظر من از تجربه کوبا به نکات مثبتش اشاره میشه، ضمن اینکه به نکات منفی اون مثل دیکتاتوری بودنش هم در واقع غیر دموکراتیک بودنش هم اشاره خواهد. حرف کمونیستی و مارکسیستی و اینها شد. خیلی‌ها دارن با آقای بایدن نقد میکنن که حتی از لغت کمونیستی هم در مورد کوبا استفاده نمیکنه. هم بیانیه‌ای که کاخ سفید صادر کرده و هم کمی بعدتر وزیر خارجه آمریکا گفته با عنوان یک دولتی اقتدارگرا از کوبا یاد کردن. آقای مارکو روبیو یکی از سناتورهای آمریکا که خودش هم کوبایی تباره، اتفاقا در اینستاگرامش خط زده و اقتدارگرا رو تبدیل کرده به حکومت کمونیستی. فکر می‌کنید چرا آقای بایدن محتاط است در استفاده از این کلمه؟ به خاطر اینکه توضیح واهیات هست. یعنی شما اگر در مورد کوبا صحبت بکنید یا در مورد کره شمالی صحبت بکنید، همونقدر واهی هست گفتنش که این کشور یک کشور کمونیست است. یکی از خطور ویژگی‌های کشورهای کمونیستی هم همینه دیگه، یعنی خفقان داخلی، فروپاشی اقتصادی و تا جایی که بتونن به ضرب چماق مردم رو در خط نگه داشتن. مثل اینکه بگه جمهوری اسلامی حکومتی است اسلامگرا. یعنی یک توضیح واضحات است. اما از اون طرف در نظر داشته باشید بالاخره کوبا کشوری است غنی از لحاظ منابع طبیعی، کشوری است بسیار مهم از لحاظ منطقه جغرافیایی و استراتژیکی در اون قرار داره، از لحاظ راهبردی برای ایالات متحده میشه مهم بوده و هست و امیدوارم که این جنبشی که مردم کوبا شروع کردن به جایی برسد. ولی در نظر داشته باشید بالاخره انقلاب‌های مختلف، موقعی که آزادی‌های فردی و موقعی که مسئله حقوق و مسئله داشتن املاک و املاک شخصی در اون مورد احترام قرار نگیره و همینجا خواهد رسید. موقعی که مردم چیزی برای از دست دادن نداشته باشن، چیز رو هم طلب نمی‌کنن. موقعی شما در یک انقلابی، حالا میخواد انقلاب کبیر فرانسه باشه، انقلاب ایالات متحده در 1776، موقعی که آزادی‌های فردی و از اون طرف هم حق مالکیت، این دو تا چیز بسیار مهم حساب میشن، در دراز مدت مردم برای اونها مبارزه میکنن. الان یک کشوری داریم که آزادی بیان در اون به تقریبا صفره، آزادی مالکیت که نداریم. شما حتی اونجا در کوبا هم که میرید نرخ ارز یه چیزی است برای خارجی، یک چیز دیگه است برای خود داخلی ها. کسی حق تملک و حق مالکیت ندارد و میبینیم که کشورهای همه منزوی. حالا کی خواهد آمد که این مارکسیسم لنینیسم اسلام ناب محمدی رو پیاده کند؟ الله اعلم. آقای عزیزی، میدونم که خود شما هم به کوبا سفر کردید. بالاخره آدم خیلی اوقات یک تصوری از یک کشوری داره میره، ممکنه تصوراتش تغییر بکنه. میخوام اینو ازتون بپرسم که انصافاً وقتی خودتون وارد هاوانا شدید، وقتی کشور رو دیدید، همون چیزی که تصور میکردید بود یا لحظه مکث کردید و گفتید که چقدر عجیب هستش که مردم در چنین شرایطی زندگی میکنن؟ من حدود 10 سال پیش به کوبا سفر کردم و همون موقع هم در واقع نقد داشتم اونجا. در پاسختون بگم که خیلی صادقانه اگه بگم در مدت زمانی که اونجا بودم طبعا از دیدن فقر، از دیدن مشکلات مختلف، از دیدن که اینترنت نبود و حتی مردم حالا تازه 2-3 سال اینترنت روی تلفن اومده، محدودیت‌های بسیار وجودی که زیاد داشت، هم در واقع ناراحت شدم و از طرفی دیدم که این رو هم باز واقعا میگم در بین مردم بودند کسانی که از چیزهای مثل خدمات اجتماعی، از چیزهای مثل خدمات درمانی یا دستاوردهای اجتماعی یک دفاع کلی می‌کردن. من در ضمن در شهر
سانتیاگو د کوبا خیلی حدود یک هفته اونجا بودم و در دانشگاه اورینته این شهر رفتم و دیدم که اون جو مثل جمهوری اسلامی که امنیتی اجازه نمیدن سر کلاسا بری، اجازه نمیدن ورود به اونجا کنی وجود داره. ولی در همونجا من اون موقع در کانادا زندگی می‌کردم، یه بحثی با بعضی از جوانان دانشجوی اون موقع داشتم اونجا. خب من کسی که خودم بزرگ شده ایران بودم، من همیشه در واقع وفاداری و تعهدم اول به همون جوانانی بود که مثل خود من، مثل کسایی که در ایران بزرگ شدن، از محدودیت‌های یک کشوری که از دنیا قطع شده و یک کشوری که به هر حال محدودیت‌های توش زیادی وجود داره رنج می‌برن و اول تعهد من به اونها بود. منتها همونجوری گفتم حتی در بین خود اونها هم کم نبودن، واقعا کسانی بودند که به ویژگی‌های انسانی انقلاب کوبا و دستاوردهای اون اشاره می‌کردن که واقعا همونجوری که گفتم در جدای مختلف گفتم غیر قابل انکار است اگه ما یک نگاه منصفانه به این تاریخ طولانی داشته باشیم. اما در این حال شکی نیستش که اعتراضات مردم کوبا بر حق امروز، اگه نگاه کنیم اعتراضاتی که می‌کنن، به قطع برق اعتراض می‌کنن، به وضع وحشتناک کرونا اعتراض می‌کنن و می‌بینیم که اون دستاوردهایی هم که وجود داشت تا حدود زیادی متاسفانه از بین رفته به همون دلایلی که گفتم، مثل عدم دموکراسی و حکومت، اینکه حاکمان هاوانا درگیر فساد اقتصادی‌های مختلف و حکومت بوروکراتیک و اینها هستند و عملاً باعث شدن که اون مقدار دستاوردهایی هم که وجود داشت از میان بره و به همین خاطر اعتراضات مردم کوبا بدون شک بر حق هست، حالا صرف نظر از گروه‌های مختلفی که در اون مشارکت می‌کنن. فرصت کوتاه داریم آقای آرامش، در حین صحبت‌های آقای عزیزی تصاویری که نشون میدادیم یه تیکش برای من جلب توجه کردیدم، تعدادی از معترضان پرچم آمریکا رو داشتن در هاوانا حمل می‌کردن. امید دارن از در مورد حمایت ایالات متحده. ببینید کشور کوبا حدوداً 70 مایل از خاک فلوریدا فاصله داره. شما نگاه میکنید به همسایه شمالیتون، میبینید که پسرعمو و پسرخاله و دخترعمو و همسایه و غیره و ذالک رفتن اونجا در آزادی زندگی میکنن، زندگی خوبی دارن. یکیشون سناتور میشه مارکو روبیو، یکی دیگهشون سناتور میشه تد کروز. ولی در خود یک کشور مارکسیست لنینیست در اوج فقر، در اوج انزوا و در اوج عدم احترام بین‌المللی زندگی میکنن. کشوری که انقدر مینازد و میبالد به مثلا سازمان و سیستم پزشکیش هنوز 10% بیشتر از مردم رو واکسیناسیون نکرده و نگاه میکنن میبینن به این تبلیغات تو خالی. شما حالا هر چقدر میخواهید در مورد تحریم‌های ایالات متحده یا سیاست‌های ایالات متحده از زمان آقای کندی و جانسون و بعدم نیکسون و فورد و بیایم جلو کارتر و بعدم ریگان و بعدم بوش و بعد بالاخره همه جوره داشتیم، اما قضیه برمیگرده میگن همه راه‌ها به روم ختم میشه. همونطور که خمینیسم در جمهوری اسلامی، اسلامیسم در جمهوری اسلامی ضرر داده و مردم رو به این موقعیت کشونده و حکومت رو به فلاکت نشونده، مارکسیسم، لنینیسم و کمونیسم هم غیر از این حاصلش نیست. تا آزادی‌های فردی و آزادی مالکیت نباشد، حقوق بسیار پایه‌ای بشریت هم اونجا تأمین نمیشه. و امیدوارم که این تظاهرات مردم کوبا به یک نتیجه برسه. ممنونم از هر دوی شما، آرش عزیزی از کن، محل فستیوال فیلم کن با ما، و همینطور آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. رسانه‌های افغانستان از توقف فعالیت گذرگاه‌های تجاری این کشور به خاطر پیشروی‌های طالبان خبر میدن. به همین خاطر نهادهای دولتی این کشور در صدد ارائه طرحی برآمدند که طبق اون برای صادرات و واردات از مسیرهای هوایی استفاده خواهد شد. افغانستان در همسایگی 6 کشور قرار داره: ایران در غرب، پاکستان در جنوب و شرق، تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان در شمال و اون گوشه کنار هم چین در شمال شرق. افغانستان چندین سرحد یا گذرگاه در نواحی مرزی داره و تسلط احتمالی طالبان بر اونها یکی از نگرانی‌های جدیه. تا این لحظه چندین سرحد مهم کشور از جمله اسلام قلعه در غرب و شیرخان در شمال از کنترل دولت خارج شدند. گفته میشه اسلام قلعه در ولایت هرات که شریان اصلی واردات و صادرات و اقتصاد غرب افغانستان الان به تصرف طالبان در اومده. بر اساس آمارها صادرات ایران به افغانستان حدود 4 میلیارد دلار در ساله و صادرات افغانستان به ایران بین 40 تا 50 میلیون دلار و بخش زیادی از این مبادلات از طریق همین گذرگاه صورت میگیره. این سرحد تامین کننده مواد خوراکی، نفت، گاز و کالاهای خام برای
ولایت هرات و بخش‌های دیگر افغانستانه. شیرخان هم که یکی از سرحدات مهم و پردرآمد افغانستانه، در هفته‌های گذشته به کنترل و تصرف طالبان در اومده. این گذرگاه تامین کننده کالا برای قندوز و چندین ولایت دیگه در شمال کشور. بخش زیادی از مواد خام مرکز افغانستان هم از طریق همین سرحد تامین میشه. گفته میشه طالبان علاوه بر این گذرگاه‌ها کنترل چندین پل دوستی میان تاجیکستان و افغانستان رو هم به دست گرفته و بخش‌های وسیع از نوار مرزی افغانستان با تاجیکستان رو هم در کنترل داره. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ماست. تاج‌الدین، گزارش مختلفی میاد، همش هم خیلی مستند نیست. بعضیا میگن 80% 85% کشور دست طالبانه. واقعا الان چقدر دولت مرکزی کنترل داره، چقدر طالبان؟ خب یک مقدار بسیار سخت است که ما درصدی مشخصی را اعلان بکنیم که اینقدر درصد در دست دولت است و اینقدر هم در دست طالبان. اما یک چیز را می‌داریم که در روزهای آخر اوضاع افغانستان به شدت لحظه به لحظه در حال تغییر است و جاهای مختلف افغانستان مثلا دست به دست میشه و جاهای زیادی هم به دست طالبان افتاده. همین نقشه‌ای که خودت نشان داده، مثلا چندین مرز و با تاجیکستان و ایران در اختیار طالبان قرار گرفته. فعلا دولت افغانستان فقط 2 مرز در اختیار داره که اون مرز اسپین بولدک در قندهار با پاکستان است و مرز دیگری هم در ننگرهار، او هم در کنترل دولت افغانستان است که فقط هر 2 مرز هم منتهی میشه به پاکستان. دیگه تمام مرزها در اختیار یک مرز دیگر هم البته در بندر در ولایت فاریاب در دست دولت است که افغانستان به ازبکستان وصل میکنه. در داخل افغانستان وقت جغرافیا را میبینیم، اکثر شهرستان ها و ولسوالی ها در روزهای آخر به دست طالبان سقوط کرده. ولسوالی هایی که بیشتر در شمال افغانستان، در مرکز افغانستان، امروز ما گزارش هایی داشتیم در ولایت بامیان که عمدتاً هزاره‌نشین و هزارجات افغانستان بیشتر شهرت داره. در ولایت دایکندی 1-2 شهرستان هم به دست طالبان سقوط کرده، ولی جاهای دیگری هم دولت کنترل داره و امروز آقای غنی در مزار شریف میگفت که با دولت افغانستان برنامه داره تا 3 ماه آینده شرایط کاملا متفاوت و عوض میشه، تغییر میکنه و ما برنامه داریم تا آن جاهایی که کنترل بیشتر داریم اونا حفظ بکنیم و اون جاهایی که روستاهاست و اطراف از مردم کمتر زیست و زندگی میکنن اونجا را تا شرایطی که شرایط عوض شود ما رها بکنیم. و الان بدون حمایت ائتلاف طبیعتا خیلی سخت‌تر از گذشته هم خواهد بود. ممنونم از تو همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ما. دوباره تصاویر آفریقای جنوبی رو داریم. تا الان دست کم 6 نفر کشته شدن و 500 نفر بازداشت. درگیری‌ها به دلیل زندانی شدن جیکوب زوما، رئیس جمهوری سابق آفریقای جنوبی انجام شده و بعد از اون شدت گرفته. آقای زوما درخواست تجدید نظر کرده در دادگاه قانون اساسی. تصاویری که می‌بینید مربوط به آفریقای جنوبی است و شورش‌ها در این کشور. خب قبل از خداحافظی، شاید خیلی از شماها سریال دایجان ناپلئون رو حداقل یه بار دیدید، ولی شاید ندونید کارگردان و نویسنده اون سریال و بعضی از بهترین فیلم‌های سینما ایران در سال‌های مختلف الان 20 ساله که از فیلمسازی محرومه. ناصر تقوایی امروز 80 ساله شد. خیلی‌ها در فضای مجازی تولد او رو تبریک گفتن و افسوس خوردن که به دلیل شرایط حاکم بر ایران یکی از بهترین کارگردان‌های سینما ایران نتونسته دیگه فیلمی بسازه. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.